سلام بینندگان عزیز، خوش آمدید به نشر نوبتی برنامه اخبار آزادی که از تحولات تاجیکستان و جهان شما را آگاه می‌کند. امروز 21 ایون است و در 15 دقیقه دیگر اطراف این موضوعها صحبت خواهیم داشت. اکبرشاه اسکندرов سابق رئیس شورای عالی و اجرا کننده وظیفه رئیس جمهوری تاجیکستان دستگیر شده است. روی فرش و دست به پشت نیروهای امنیتی روسیه به یکی از کلانترین مکانهای کار مهاجران در مسکو مهمان گشتند. و جستجوی بازارهای خارجی برای میوه‌های خطلانی. کشاورزان جنوب تاجیکستان نمیخواهند حاصل زحمتشان ضایع شود. این خب 10 سومون گرفتیم، نصیب 25 23 هم خیلی میفروشیم. طبق اطلاع منابع رادیو آزادی، اکبرشاه اسکندرov رئیس سابق شورای عالی و اجرا کننده وظیفه رئیس جمهوری تاجیکستان بازداشت شده است. مقامات و همخویشاوندان اسکندرov در این باره صحبت نکردند. دو منبع رادیو آزادی گفتند نمایندگان داستانی کل اکبرشاه اسکندرov را 13-14 ایون به بازپرسی دعوت نموده دیگر رها نکردند. تا این دم معلوم نیست که اسکندرov به چی متهم می شود. مفتشان داستانی کل قریب 50 نفر را بازپرسی نموده با شرط بیرون نرفتن از جای زیست رها کردند، اما اکبرشاه اسکندرov را جواب ندادند، افزود یک منبع آزادی. رادیو آزادی برای گرفتن شرح رسمی مسئله به داستانی کل مکتوب فرستاده منتظر پاسخ است. خبرنگاران رادیو آزادی روز 21 ایون به منزل اسکندرov در شهر دوشنبه رفتند. نزدیکانش در را باز نکرده گفتند اکبرشاه در خانه نیست. اکبرشاه اسکندرov به دنبال بازداشت یک وکیل پارلمان و وزیر پیشین کار خارجی دستگیر می شود، هرچند معلوم نیست که قضیه آنها تا کجا با هم رابطه دارد. روز 12 ایون سعید جعفر عثمانزاده وکیل پارلمان تاجیکستان با اتهام غصب حکومت بازداشت شد. منابع رادیو آزادی گفتند همان روز 12 ایون همراه خان ظریفی وزیر سابق کارهای خارجی تاجیکستان و دیپلمات سابق قطار هم دستگیر شده است. اکبرشاه اسکندرov 73 سال دارد و ماه نوامبر سال 1992 در اجلاس 16 شورای عالی در شهر خوجند از مقامش استعفا داد و راه را برای به قدرت رسیدن پرزیدنت فعلی امام علی رحمان باز کرد. او بعدتر چندین سال سفیر تاجیکستان در ترکمنستان و دیرتر نماینده دوشنبه در قزاقستان بود. سالهای آخر در اکادمی علوم تاجیکستان کار میکند. بعد نیم سالی از ترکیدن ماشین رهبر حزب حاکم خلق دموکراتی در شهر کولاب، محاکمه گمانبران در این جنایت آغاز شده است. ترکیش ماشین سلیم سیولی زاده در ماه ینور امسال عمل تروریستی عنوان شده، در پیوند با آن 8 نفر بازداشت گردیده بودند. کیومر سیاتا با جزئیات بیشتری این موضوع. دادگاه ولایت ختلان به محاکمه یک جوان 28 ساله شروع کرده است که به ترکاندن ماشین سلیم سیولی زاده رئیس دفتر حزب خلقی دموکراتی در کولاب متهم است. نام و نسب او به رادیوی آزادی معلوم است، اما به سبب مخفی بودن پرونده فعلا آشکار نمی شود. قبلا نزدیکانش می گفتند که ارتباط او را با حادثه دقیق نمی دانند. در دادستانی شهر کولاب روز 21 ایون فرستادن پرونده را به دادگاه ولایت ختلان تصدیق کردند، اما جزئیات ندادند. به اطلاع دریافتی رادیوی آزادی، همراه این جوان در کرسی عیبداری 7 نفر دیگر از جمله یک زن نشستند. مرافعه پس درهای بسته می گذرد و تاکنون نزدیکان بازداشت شده ها به دادگاه راه نیافتند. یک منبع آگاه از قضیه گفت که پرونده این افراد در پیوند به تروریسم و دعوت برای بازور تغییر دادن ساخت کنستیتوسیونی بررسی می شود. ماشین خدمتی سلیم سیولی زاده در اول ماه ینور سال 2024 در خانه‌اش در دهه تودکفش شهر کولاب ترکید. خودش از پای آسیب دید، ولی در بیشتر از نیم سال گذشته این حادثه را شرح نداد. وزیر کارهای داخلی تاجیکستان آن را عمل تروریستی و دادستانی کولاب دستور گروه‌های افراطی نامید. به سبب مهر مخفی داشتن پرونده تفصیلاتش دسترس نیست. پرونده تروریسم در منطقه کولاب به سر خود کم سابقه است و گفته می شود محض همین حادثه سبب برکناری گروهی سران نهادهای قدرتی ختلان شد. حزب خلق دموکراتیک مقامات 8 نفر را برای ترکاندن ماشین یک رهبر محلیش متهم می دانند. حزب حاکم در تاجیکستان است.
رهبرش پرزیدنت امامعلی رحمان است و اکثر منصبداران تاجیک عضو همین حزب بوده بیشتر کرسی های پارلمان را هم نمایندگانش در اختیار دارند. رو می‌آوریم به موضوعهای دیگر. روز گذشته نیروهای حفظی حقوق و ترتیبات روسیه در بازار نوویاسینوفسکی مسکو ریدی گسترده انجام دادند. این بازار در نزد پایگاه مترو تپلستان قرار داشته مکان کاری صدها مهاجر تاجیک به حساب می‌رود. به گفته شاهدان رید تقریباً 6 ساعت ادامه کرد. وزارت کارهای داخلی روسیه رسما درباره این عملیات و شماره بازداشت شده‌ها اطلاعی نشر نکرده است. شاهدان میگویند سنجش سخت بود و تعداد دستگیر شدهان زیاد. ادامه در گزارش شادمانیتی. نصف روزی 20 ایون چندین ماشین‌های مخصوص نیروهای امنیتی روسیه بینای بازار نوویاسینوفسکی را احاطه کردند. نمایندگان پلیس و نیروهای راستگواردیا صدها کارمند این بازار را در صحنه بازار قطار گذاشته و حجت‌هایشان را تفتیش کردند. از نوارهایی که دسترس رادیویی آزاد شد دیده می شود که تعدادی از مهاجران را نظامیان روی فرش و دست به پشت خواباندند. هرچند مقامات انتظامی روسیه فعلا درباره این عملیات گزارش رسمی نداده‌اند، اما گفته می شود یک هدف آن پیدا کردن مهاجران بی‌حجت و افراد تحت جستجو می باشد. به هنگام رید همچنین تلفن بعضی از مهاجران تفتیش شده است. به نقل شاهدان نیروهای امنیتی همه دکان‌ها و حتی آنهایی را که بسته بودند گشوده از نظر گذراندند تا اینکه مبادا کسی پنهان نشده باشد. روزهای اخیر ریدها در بازارهای روسیه بیشتر شده است. اخیراً همین گونه تفتیش در مسکو نو در حدود سوخوز مسکوسکی برگزار گردید. نشریه دوکس خبر می‌دهد که هنگام رید کارگران را به بیرون برآوردند و به بازپرسی شروع کردند. بعد این بعضی از آنها را به ماشین‌های پلیس سوار کردند. یکی از کارگران از هوش رفته است. نیروهای امنیتی او را در چنین حالت در کوچه گذاشته رفتند. قبل از این پلیس در بازارهای یک فروشی سنت پتربورگ ریدها انجام داده در مجموع حدود 50 مهاجر را بازداشت کردند. ریاست ولایتی وزارت کارهای داخلی گفت که مقامات بعد قضیه هفته گذشته چنین سنجش‌ها را آغاز کردند. در این حادثه 2 مهاجر یک شهروند خارجی را مجبوراً به ماشین سوار کرده از شهر بیرون برده لطو کوب و غارت کردند. همزمان نیروهای امنیتی ماشین‌هایی را که شهروندان خارجی اداره می‌کردند تفتیش نمودند. در مجموع در جریان رید کارمندان پلیس قریب 250 چنین ماشین‌ها را سنجیدند. مقامات روسیه بارها از قانون شکنی مهاجران ناراضگی کرده دهان نفر را اخراج کردند. اما بعضی از مهاجران این حرف‌ها را قبول ندارند و میگویند حتی در حالت درست بودن سندها و یا با قانون شکنی خرد آنها را از روسیه خارج میکنند. با گفته مهاجران تفتیش و اذیت و اخراج مخصوصاً مهاجران تاجیک از روسیه بعد حمله به کراکوس زیاد شده است. شما برنامه اخباری رادیو آزادی را تماشا دارید. مسئولان بیمارخانه شفابخش که با نام قریه بالا معروف است میگویند مورد پولگیری از بیماران و نزدیکان آنها را میسنجند. روز 19 ایون رادیو آزادی بر اساس شکایت ساکنان درباره مشکل ورود به بیمارخانه قریه بالا مطلب نشر کرد. چند از ساکنان ادعا کردند که در درآمدگاه بیمارخانه قریه بالا راه را بستند و ماشین‌های یاری تعجیلی یا عربچه‌های برقی برای تا بینای بیمارخانه رساندن از ساکنان 50 سومانی می‌گرفتند. ماموریت بیمارستان روز 20 ایون در واکنش به این مطلب نوشت که عربچه‌های برقی برای آسان کردن مشکل بیماران به رایگان خدمت می‌رسانند. ماموریت بیمارستان اطمینان داد که برای رفع کمبودی‌ها و بهتر کردن صفت خدمت تمام چاره‌های ضروری اندیشیده می‌شوند.
برنامه را ادامه میدیم. کشاورزان جنوب تاجیکستان امکانیت‌های نوی تجارت و صادرات میوه و سبزیجات خود را جستجو دارند. در ولایت ختلان سالانه صدها هزار تن میوه و محصولات دیگری کشاورزی استحصال می شود، ولی به سبب ترغیبات کم یا ندانستن راه‌های تجارت هزاران تن آن در داخل میمانند و یا ویران می شوند. در گزارشی همکارمان برای یوسفی میبینیم که محصولات این منطقه به چه شکلی و به کجا صادر می شود. در ختلان ولایت اگراری تاجیکستان میوه و سبزیجات فراوان شده است. در این باره از اداره کشاورزی ولایت ختلان خبر دادند، ولی نه همه کشاورزان امکان صادرات به خارج را دارند. کشاورزانی که به صفت محصولات اهمیت می دهند، محصولاتشان فراتر از بازارهای روسیه و اروپا نیز برده می شود. حامدجان احمدов کشاورزی سابقه‌دار در ناحیه جلالالدین بلخی در بیش از 15 گکتار زمین کشت پالزی دارد که حالا به صادرات آن آغاز کرده است. او گفت که برای راه پیدا کردن به بازار خارجی محصولات باید صفت خوب داشته باشد و به طلبات جواب دهد. برای این از اصول نوی کشت و پرورش کار میگیرد. با اصول آبیاری قطرگی، پرورش تربوز بروقتی یکچند پیشروی دارد که از جهتی اکولوژی این محصولات ها هم تازه می باشند که نهایت نوری های مینرالی کم مصرف شده می باشد و برای صادرات مطابق می باشند. در خواجگی دهقانی که حامدجان احمدов مدیریت می کند، بالای هر دانه تربوز را می پوشانند، آن را از نور آفتاب نگاه می دارند، کاری که نه همه کشاورزان انجام می دهند. در این نقطه بند و بست تربوز زنان محلی کار می کنند. بعد تازه کردن و در قوطی ها گرفتن جریان صادرات آغاز می شود. قرار است این محصولات به روسیه، بلاروس و بازارهای اروپا برده شود. در این زمینه کشاورزی در منطقه دیگر وادی وخش کشاورزان به شیوه قدیمه کار می کنند، هرچند آنها به بازارهای خارجی راه ندارند ولی محصولات بازارهای منطقه را تامین می کنند. حاصلو من که دیدستین هم خیلی حاصل شد. امسال آب و هوا کمتر سالخین اومد، برای من دیرتر شد تربوز. خیلی خدا با شکر قش تونستیم کردیم، خیلی خدا با شکر. کشاورزان میگویند که اگر آنها مستقیما امکان صادرات به خارج را پیدا میکردند درآمد خوب میگیرند. برای صادرات محصولات باید صفت خوب داشته باشد که شریکان تجارتی پیدا شوند. اکثر کشاورزان با شیوه قدیمه کار میکنند که محصولاتشان در بازارهای داخلی فروخته می شود. ان شاء الله نصیب باشه که یگون 50,000 تومان برآورده یگون فایده کنیم، اگه انیخ نمیدونیم چند فایده کنیم، اگه فایده نکنیم چیکار میکنیم میره کوریدن. حالا یک تربوز در نزد زمین دهقانی وادی وخش از 7 تا 20 سومانی ارزش دارد، ولی تاجران آن را به مسافه بردهشان حساب کرده نرخگذاری میکنند. این 17 سومان گرفتیم، نصیب 25 23 هم خیلی میفروشیم. نصیب کردگی باشه. مسئولین بخش کشاورزی در ختلان میگویند که اگرچه هوای اولی بهار سرد بود ولی محصولات کشاورزی حاصل خوب دارد. کشاورزان میگویند که محصولات آنها را میانروها خریداری کرده از طریق ازبکستان به خارج از کشور میبرند. طبق آمار رسمی از اول ماه ایون از ولایت ختلان حدود 300,000 تن محصولات کشاورزی، تربوز و خربوزه، زردآلو و آلو به بازارهای روسیه، قزاقستان و اروپا صادر شده است. معلوم نیست که این آمار نظر به سال گذشته زیاد است یا کم. و همین چند لحظه پیش خبر رسید که پرده قاسم آوازخوان شناخته تاجیک وفات کرده است. او 76 سال داشت. پرده قاسم چند سال اخیر روی صحنه کم ظهور میکرد، هرچند در گذشته در محفل‌های زیاد از جمله در کنسرت‌های سطحی دولتی هنرنمایی مینمود. ترانه‌های او اکثرا از آثار شعرای کلاسیک و معاصر تاجیک و دیگر آهنگ‌های شادی تاجیکی عبارت بوده. او هر سرود را با مهارت بلند اجرا میکرد. پرده قاسم با اردین نشان فخری و عنوان هنرپیشه شایسته تاجیکستان سرفراز شده بود.
دوستان عزیز، در همین جا برنامه را خلاصه میکنیم و تشکر از یکایک شما که ما را همیشه همراهی میکنید و خبر را از این بیشتر رو میتوانید در وبسایت azadi.org و همین گونه در صفحه های رادیو آزادی در شبکه‌های اجتماعی از جمله در فیسبوک و تلگرام، یوتیوب و اینستاگرام مطالب نوی ما را پیگیری کنید. برای شما صورتی با فراغت میخواهم خود را اطلاع کنید و خدا نگهدار.